تو قسمت اول ارمنستان رفتیم شهر یروان، ایروان و یه چرخی تو شهر زدیم، بنای تاریخی کاسکید رو نگاه کردیم و تو قسمت دوم رفتیم دریاچه سوان و طبیعت زیباش لذت بردیم و حالا برمیگردیم به ایروان و یه نگاه دقیق‌تری تو شهر می‌کنیم، از مسجد ایرانی کبود گرفته تا رقص و آواز ایرانی‌ها تو کف شهر. با من همراه باشید. خب حالا بریم خونه رو بهتون نشون بدم، خونه‌ای که واسه این چند وقت گرفتم. خونه تقریبا 90 متره. واسه من که خونه بزرگی است، ولی خب واسه کسی که از ایران میاد خونه خیلی معمولی هستش. و این نمای کلی خونه هستش. اینجا آشپزخونه رو داریم، همه امکانات هستش دیگه، گاز و مایکروویو و این حرفا. تلویزیون داریم و میز ناهارخوری و امکانات ساده. و ایشون هم آقای پشمک هستن، اینجا خوابیدن. 2 تا اتاق داره، هر اتاق 2 تا تخت داره، واسه 4 نفر هستش اینجا. و چیزی که این خونه رو خیلی رویایی میکنه، این نمای خیلی قشنگش هستش که اینجا بذار پنجره باز کنم بهتون نشون بدم. به به، من هر روز که خواب بلند میشم این نما رو که نگاه میکنم کلی جون میگیرم. نگاه کنید، این قسمت از شهر ما داریم اینجا. ما تو خیابون مرکزی و سنتر هستیم. اینجا ساختمان اپرا هستش و اون تپه بالا و مجسمه معروفش اینجا میبینید. بچه‌های مجسمه یکی از معروف‌ترین نمادهای ملی ارمنستان هستش به اسم مجسمه مادر. حالا داستانش می‌دونین چیه؟ هولوش یه قرن پیش که اینجا تحت سلطه شوروی سابق بوده، یه مجسمه دیگه اینجا بوده، مجسمه استالین رهبر شوروی. وقتی که استقلال خودش ارمنستان پیدا میکنه، با جنگ و دعوا و خونریزی خلاصه مجسمه رو برمی‌دارن و این مجسمه مادره که نماد ملی ارمنستان هستش رو میذارن. جالبه، روبروی مجسمه یه نمادی هست، اگه اشتباه نکنم این همون نمادی هستش که به یادبود کشته شده اون واقعه اینجا درست کردن. آتیشی هم اینجا دایر ازش می‌بینید. فکر کنم همیشه این آتیش هستش، حتی تو این ظل گرما. این لوستری که اینجا هستش، این نمای نوری که کار شده اطراف سقف و این مبله حتی نگاه کنید انگار ایران، واقعا خیلی باحاله. اینجا هنوز ما تو های سیزن نیستیم، یعنی تابستون هنوز رسما شروع نشده که قیمتا بره بالاتر. شبی 27000 درام هستش که به دلار میشه تقریبا 70 دلار. بخوایم ماهیانه حساب کنیم، چون واسه یک ماه گرفتم 2100 دلار شد، یعنی از خونه خودم تو آلمان که حالا خیلی کوچیک‌تر هستش چند برابر. به پول ایرانی میخوام حساب کنم تقریبا میشه 120 میلیون تومان ماهیانه. و اینجوری که صاحبخونه میگفت از ماه دیگه که های سیزن شروع میشه قیمتا خیلی تازه بالاتر هم میره، ممکن تا 160 70 میلیون بشه. این که میگم 120 میلیون ماهیانه، این پول مایی که اینقدر بی ارزش شده. ولی خب واسه اینکه شما بخواید جای خوب خونه بگیرین با همچین نمایی بگیرین، خب بعد یه ذره هزینه بکنین. راستی اینجا حالا علاوه بر کولر گازی که داریم، اینجا یه بالکن هم داریم که به این اتاق مشرفه و این نما رو داریم اینجا. کفش هم خیلی بامزه است، حالا اینجوری ندیدم. این نقش و نگارای برجسته داره، می‌بینید؟ این بود نمای کلی این خونه‌ای که یک ماه اینجا هستیم. بریم با هم دیگه سمت دیگه شهر رو نگاه کنیم. من به اینجا میگم خیابون ولیعصر، چون خیلی شبیه ولیعصر خودمونه. یه خیابون بلند داره اینجا، بزن نشون بدم اینور. بعد 2 تا پیاده‌رو بزرگ و این خیلی طولانیه، خیلی شبیه ولیعصره. بریم تا آخرش ببینیم چه چیزایی پیدا می‌کنیم. چیزی که من اینجا زیاد می‌بینم گل فروشیه اینجوریه، دکه‌ای، دم خیابونی و چه گلای قشنگی داره اینجا. بچه‌ها چیزی که واسه من خیلی جالبه تو سطح شهر زیاد دیدم، این استیشن هستش که نگاه کنید اینجا رو. شما با این حالا نور یه ذره بد افتاده، همه کار میتونین بکنین. اینجا شما میتونید تاکسی سفارش بدین، اینترنتتون رو شارژ بکنین، قبضه برق آبتون رو بدین، چیزای دارویی رو سفارش بدین واسه مریضیاتون. سوشیال مدیا حتی اینجا وایبر داره، نمیدونم اسکایپ داره، حتی میتونید بکنین اسکایپتون اگه لاگین کنین اینجا ویدیو کال کنین. خیلی چیز جالبیه.
یعنی یه چیز همه کار است اینجا، واقعا هر کاری که دلتون بخواد، حتی آنلاین گیم هم داره اینجا. خلاصه دستگاه همه کار است که به نظرم خیلی مفیده. من اینا تقریبا هیچ جا دنیا ندیده بودم، ولی اینی که اینجا گذاشتن تو ارمنستان خیلی جالب بود. یه دستگاه دیگه من دیدم که مربوط به کریپتو ارز دیجیتال بود، فکر کنم جلوتر بتونم ببینم بهتون نشون بدم. اینجا هم مثل ولیعصر خودمون همیشه شلوغه. این میوه فروشی خیابونشون هم خیلی باحاله. چیزی که اینجا خیلی زیاد پیدا میشه توت فرنگیه، انواع اقسام توتا رو دارن، گوجه سبز، چاقال بادام، این چیزا خیلی زیاده. هر جا خیابون میری این دست فروشی دارن اینا رو میفروشن. چقدر توت زیاده اینجا. چقدرم خوشمزه، این طعماشون عالیه. واسه منی که از اروپا میان، کسایی که اونجا زندگی میکنن میدونن که میوه اونجا اصلا طعم خاصی نداره، ولی اینجا به نظرم عالی بوده. ببینید چیه که دوستانی که از ایران اومده بودن اینجا و خانواده میگفتن که اینجا کیفیت مواد غذایی، سبزیجات، همه چی، هم رنگش، هم عطرش، هم طعمش خیلی بهتر از ایرانه. فکر کنم به خاطر آب و هوای خیلی خوبی که اینجا داره. خب واسه صبحونه من یه توست گرفتم. این بر ماهی رو داریم و خیار و کاهو و اینو چیزا، و در کنارش این دسر معروف ایتالیایی به اسم بیگن سالاتی رو گرفتم که شبیه نخامه‌ایه. تستش کنیم. تا حالا همچین چیزی امتحان نکردم، خیلی متفاوته واقعا. سگم میدونه بعد اینجا آب بخوره. عجب. Vamos a ir, Iván. Opa. No, claro. Ajá. Que sí. Compártelo, dale. بچه هر وقت کنار این کاریکاتورها رد میشم، کاریکاتوریستا، یه چیزی سورپرایز به من میاد. اینا یه تمر ایرانی داره میکشه. نوشته 8 ریال آبان 47. همیشه سالگرد تاجگذاری پست ایران. به نظرتون واسه چه سالیه؟ واسه قاجاری هست فکر کنم. میشه وقتی که میشینه دلدار بالا تو های ما دور از غم ها میخونن نقلی خوش آیا جیغ این فکر کنم یه مثال کوچیکی از ایرانیه که ما دوست داریم داشته باشیم. زن و مرد کنار هم بدون هیچ محدودیتی، با حجاب بی حجاب، فقط شاد باشن و کنار هم دیگه لذت ببرن. همه شاد خندون بلند خوشگل همه رزمنده چه خوب و قشنگه همه کارو آخ چه گل بارو میشه وقتی که شینه دلدار بالا دور ها دور از غم ها میخونن نقلی خوشلب بارو. مرسی. آدم این دکای نوشیدنی که میدارش میخواد چیزی بگیره، مخصوصا اینه که خیلی سالم هم هستش.
بعد از سالها دارم آب هویج میخورم. تو کشورایی که رفتم آب میوه بوده ولی آب هویج رو هیچ موقع نداشتیم که اینجا الان دیگه به لطف ارمنستان داریم. آب هویج رو پرتقال قاطی کرد، قیمتش هم شد این لیوان 2500 درام. یه چیزی اون ور خیابون نظرمو جلب کرد، فارسی نوشته شده بود، شبیه مسجده. ببینیم چیه دقیقاً. خب داریم میرسیم. بچه اینجا مسجده. نکن چی نوشته؟ مرمت و بازسازی مسجد توسط بنیاد مستضعفان و جانبازان انقلاب اسلامی ایران در سالهای 75 تا 79. اینجوری که متوجه شدم مسجد به اسم مسجد آبی یا مسجد کبود معروفه به خاطر شباهتش به مسجد کبودی که توی تبریز هستش. ولی جالبه تنها یادگاری که من اینجا از ایران دیدم تو این کشور، تو این شهر، همین مسجد بوده. یعنی بنای مذهبی بوده. چقدر بوق میزنن. ببینیم توش میتونیم چیزی نکنیم. اینجا هم فارسی نوشته شده، تازه دیدم. مسجد جامع یا کبود ایروان. فعالیت‌ها، مراسم مذهبی، کلاس‌های آزاد آموزشی زبان فارسی، کتابخونه، نمایشگاه عکس دائمی. بریم داخل ببینیم چی رویه. خیلی سوتوکوره اینجا، خبری نیست از کسی. ولی بنای خیلی بزرگ، نگاه کنید فضا رو. چقدر من یاد ایران میندازه اینجا. مدال یاد بود. این سکایی که میشه گرفت فکر کنم. اینجا پول میدی شما و سکه با طرح این مسجد رو میگیری. شبیه نمایشگاه بیشتر. بریم داخل. نمایشگاه عکس. اینجا بزرگه بچه‌ها. Thank you. این دوستمون که اینجا بود گفتش چرا داری میری بیرون؟ اینجا نمایشگاه همینجوری پشت همه، اتاق به اتاق. نیا تا چش کار می‌کنه. نمایشگاه آثار، بله، تصویر داریم اینجا و چیزای تزئینی، زینتی. این عکس قدیمی مسجده بعد از مرمت تو سال 1305. چم که نمیده. نمیدونم چی دقیقا. چقدر جالب بود. ولی چیزی بگم بچه‌ها، تو این چند تا حجره که رد شدم فقط یه نفر توریست بود داشت نگاه میکرد و از اون جالب‌تر چیزی که واسم بود اینجا من حالا با اینکه مسجد واسه ایران هستش و اینا مذهبیه، هیچ عکسی از نمادهای مذهبی ندیدم، مثلا اماما و اینجور چیزا ولی به جاش عکس عیسی مسیح بود. این واسم خیلی عجیب بود که انتظار داشتم اینجا عکس چه می‌دونم امام حسین، امام علی، اینجور چیزا رو ببینم اینجا. و اینم مثل که درخت توت اینجا، چقدر توت ریخته شده. محوطه خیلی بزرگیه. اونورا نکن یه سمت دیگه مسجد رو داریم و اینجا حالا یه سری افراد ایرانی هستن که اینجا سر میزنن و حالا افراد خارجی دیگه واسه عموم باز هستش. اینجا اینقدر فضا ساکته آدم نمیتونه بلند صحبت کنه، آدم خجالت میکشه. ولی تک و توک میبینی افرادی که اینجا هستن. ببینیم اینجا چیه. ورودی زنانه ولی در اصلی بسته است فکر میکنم مسجد. آنظر مردانه بعد بریم سمت چپ. یه مسجدمون نشه. اینجا هم صندوق صدقات گذاشتن، مشارکت در هزینه‌های مسجد، دونیشن. Thank you. و اینم داخل مسجد. فکر نمی‌کنم کسی باشه. بذار ببینیم. اینجا هم می‌بینی نوشته هیئت خادم حسین ایرانیان مقیم ارمنستان. یه سری دمپایی و اینا، دو تا کفش هم می‌بینم ولی خلوت کسی نیستش. حتی این آبخوریش هم به سبک ایرانه. یادش بخیر. وای بعد از 12 سال دستم رو میخوره به اینا. بذار ببینم کار میکنه. نه کار میکنه واقعا اینجا. یه چیز جالب دیدم بچه‌ها اینجا نکنین دندون پزشکی هم داره. دندون پزشکی تو مسجد حالا ندیده بودم همچین چیزی. چقدر جالب. یه حس عجیبه دیگه. فکر کنم بعد از 12 سال پامو گذاشتم توی مسجدی که
واسه ایران هم هستش. حالا مسجدی که رفتم تو امارات فرق میکرد، ولی خب یه حس عجیب غریبی داره، نمیدونم چی بهتون بگم. این هم دسته گلاییه که فکر کنم به خاطر کشته شدن رئیسی گذاشتن اینجا، نمیدونم شاید واسه کسی دیگه باشه. بله. اگه بخوام بگم چی اینجا رو دوست دارم، آرامشش رو دوست دارم، چون خیلی سکوت آروم، همه یواش صحبت میکنن گفتم. ولی یه چیزیش که ناراحت کننده هستش، یعنی بخوام منفیشو بگم، این که یه ذره بی‌در و پیکره، یعنی که هر جا میری هیچکی نیستش. تنها جایی که رفتی همونجا که صنایع دستی بودش، یه نفر اون بود که حواسش به گوشیش بود و اینا، که برای منادید اومد حداقل بهم گفت، ولی ایرانی هم نبود، ارمنی بود. غیر از اون من هیچ جا رو نمیبینم کسی باشه مثلا خوش آمدی بگه، یا اینکه 4 نفر باشن مشغول به کاری باشن. این خیلی همینجوری سوت و کور افتاده یه گوشه فقط واسه خودش. بچه اون گربه‌ای که بغل خانومه بودش نشون دارم، اینجا رو واسش لونه روز کردم. چقدر جالب. نوشته که اینجا رو خراب نکنیم، واسه منه، من زندگی میکنم اینجا. هلو. خونه تو بود اونجا؟ من فکرم خونه دوستته. کجا میری حالا؟ وایسا. چرا گربه‌اش مثل گربه ایران انقدر میترسن از آدم؟ گربه؟ خب اینم بازدید ما از مسجد کبود ایران در یراوان، ارمنستان. تو ایروان سوپرمارکت‌ها خیلی باحالی پیدا می‌کنی، ولی اینکه پشت سر هستش یکی از بهتریناست و کامل‌ترینا. اگه تا حالا این سمت نیومدین، روبرو مسجد آدرس دقیق بهتون دارم. بریم سر بزنیم که چه چیزای خوشمزه و باحالی داره. قسمت خوشبالش هم خیلی باحاله. همه موادش تازه است و خودتون میتونید بسته‌بندی کنید ببرید. یعنی بسته‌بندی شده اینجا هستش که فقط برام می‌داریم میبرید. همه چی هم دارن. نکنی نوشته 382 تا. قیمتش خورده دیگه. وزن کردن آماده است. اینجا هم بیشتر به درد کسایی میخوره که از ایران میان، فکر کنم واسهشون اینجا خیلی جذاب‌تر باشه، اما اقسام مشروبات الکلی رو میتونید اینجا پیدا کنید. یکی از محبوب‌ترین و معروف‌ترین مشروباتشون شراباشون شراب آراراته، با طعمای مختلف داره. اینجا خودتون میتونید آبجویی که میخواین ظرف پر کنیم. این آبجوی مختلف رو اینجا نوشته، آبجوی دلیجان، کلیکیا. نکنه ظرف رو اینجا گذاشته، خودتون پر میکنین دیگه، نمیخواد ظرف مصرف کنین دوباره. یکی از خفن ترین جاها همین قسمت شیرینیجاتشه که انواع اقسام شیرینی‌ها رو اینجا میبینید، خیلی خوبه. سایز بعضی از این کیک‌ها خیلی بزرگه، مثل این خیلی درشه. قیمتش هم می‌کنین 8130 تا بهتون بگم داشته باشین. فکر کنم واسه 10 نفر به بالا باشه اینقدر بزرگه اینا. ولی واقعا همه‌شون هم دیزاینر خیلی، یعنی طراح خیلی خوشگلی داره و همه‌شون هم به نظر خیلی خوشمزه میاد. به به. هر چی اون مرتبه به نظرم کوچیک‌تر میشه. حتی کیک‌های مخصوص بچه‌ها هم داره.
من تا الان فکر می‌کردم که نونای آلمان خیلی زیاد متنوع هستش. اومدم ارمنستان فهمیدم که اینجا چه خبره. یه چشمشو فقط بهتون نشون بدم اینجاست، اما اقسام نونایی که فکر کنی اینجا دستش، این که فقط یه 10% تا الان دیدم. از این نونه هم که بگذریم رد میشیم جلوتر. بذار بهتون بگم اینجا نونوایی دارن بچه‌ها. به به، نون تازه میپزن، نگاه کنید. وای چقدر خوبه. و نون لواششون رو نگاه کنید نسبت به ایران 2-3 برابر سایزش. و اینا هم بربریاشون که من اینا امتحان کردم، خیلی خوشمزه این بربریا. قیمتشون هم خیلی خوبه، 200 درام. گوشتا و کالباساشون هم که نگم کلا معروفن دیگه. تو ایران هم که بودی اصلا کالباسه ارمنی معروف بودن. اینجا دیگه اصل جنسه. چقدر تنوعی زیاده. 3000 مدل سوسیس و کالباس ما اینجا فقط دیدیم. بچه‌ها یواش یواش هوا تاریک شد. من توی که پارک‌های ایروان نشستم. حسال پارک‌های ایران داره. مردم میشن تو پارک، دقیقاً همون فازی داره که من تو ایران تجربه می‌کردم. نگاه کنید چقدر جالبه. ساعت تقریباً 9 شبه ولی مردم هنوز نشستن، بچه‌ها نشستن وسط هفته مسا و دارن بازی میکنن، تفریح میکنن. خیلی باحاله. خیلی حس خودمونی میده. چقدر محوطه‌های بازی دارن واسه اینکه مردم پیاده‌روی کنن، ریلکس کنن، بشینن. خیلی محوطه باز زیاد دارن. مثل اینجا رو من خیلی دیدم چند وقته. انگار نه، انگار ساعت 9 شبه، 9-10 دقیقه است. هوا اینجا کلا غیر قابل پیش بینیه. هوا گرمه ولی یهو الان بارون گرفت. خیلی جالبه. و این چند وقته خیلی بارون زیاد اومده. من از چند تا از ارمنی که پرسیدن گفتن تو ماه می که الان هستیم بی سابقه بوده این حجم از بارون. چند تا از این روستای اطراف همه سیل اومده بود، کشته داره. خیلی بارندگی این سری زیاد بوده. من فکر کنم بارون باخور از آلمان آوردم اینجا. هر جا میرم دنبالم میاد. عجب. دارم خیس میشم.
گم چی بگم از دل تنگم مثل آفتاب اگه بارم نه تو بی سرم و بی رنگم گلی سنگم چی بگم از دل تنگم مثل آفتاب اگه بارم نه تو بی سرم و بی رنگم همه دردم مثل توفان دوری گردم همه دردم مثل توفان دوری گردم باد مستم که تو صحرا میپیچم دور تو میگردم. رسیدیم یواش یواش با آخر ویدیو. مرسی که تماشا کردین. امیدوارم که لذت برده باشین. بچه ویدیو رو با لایک و کامنت خودتون حسابی حمایت کنید. منتظر ولاگ‌های بعدی باشین تا ویدیو بعدی. خدافظ.